سلام و روز بخیر. باز اونم رقم آمدم یک جای سرک خلاص شد، یعنی کشتی سر راه آمد، من بالا شدم در کشتی، اینال دیگه از او تیر میکنه در او طرف، اونو رقم عکس نمبر پلیتا رو میگیره، باز بلش رایی میکنه در خانه. دیگه کشتی هایزم فرق میکنه، او کشتی دیگه کشتمو دیگه رقم بودی، دیگه رقم کشتی است، خرد و کلان داره. دیگه موتر دمو طبقه هم کفش استاد است، ما بالا آمدیم، یک باش بر شما نشان اینی رقم است. این دیگه نصف ازی سرلوج است این کشتی. خانه سیار هم که اینجا استاد است، این کشتی حرکت کرد. دیگه کرایه از کشتی و قدر نمیشه که باز شاید فکر کنه والا موتر هر روز در کشتی پرتو از این جزیره در او جزیره، ای پیسه ازی چقدر میشه؟ پیسه ازی کمتر از پیسه تیل موتر میشه که اگه موتر در پای خود بره. دیگه این خوبیش هنوز این است که موتر هم استهلاک نمیشه، تیل هم نمیخوره. دیگه مصرف شانمو میشه گفتم که مصرف تیل خود موتر استهلاک هم نمیشه و برای موترمان یک چکر هم میشه. این دیگه فایده دیگه از او کده زیاد نمیشه، یعنی قیمت تمام نمیشه. بازمیش خو اصلا رایش دور هم نیست، یعنی میل نو 2 دقیقه میشه که حرکت کرده. دیگه اون طرف یوشان و معلوم میشونه کشتی دیگه اون طرف استاد است. این قرار میباره در کشتی. یا کمک هوا سرد شد، برام داخل خانه سیار خوب است. لب او اونجا در خشککی بود، هوا گرم، همین که ما بین او آمد یک دم هوا تغییر کرد. یعنی کشتیگه که اگه نباشه ایرا رو دوره زده آدم ایت نمیرسه. این رسید. از اون طرفه و تا این طرفه فقط 15 دقیقه قرام نبود.
میرم از این مغازه ریم است یا ریم است، یک کمک سودا میگیرم، یک ذره نان میگیرم. فردا بخیر میخوایم که یک شوروا پخته کنم اگه بتانم. دیگه نمیفهم که نان برای شوروا داره یا نداره. من اینجا زیاد در مغازهش بلد نیستم. اما مغازه‌ای که رفتیم همین XXL است، یک دانه اکسترا است، اینمی ریم است، دیگه کیوی است. یعنی مغازه رو رفتیم دیگه. کسایی که در ناروی است در کامنت نوشته کنه که همین نان در کجا پیدا میشه، نانی که آدم بتونه در شوروا تر کنه. میریم یک ذره سودا میگیریم. نانی که تر شود در شوروا ما اینجا نمیبینم. یعنی نان سیلوست یا خانه میشه. اینی نانا اگه شود همین فکر نکنم شود. این پنیر داره یا نمیشه. اون از نان سیلو است. باز بیشتر برم اگه در طرف داشته باشه. این از این نانا رو دالمان در شروع آدم میتونه تر کنه، ولی این اول باید پخته کنی. داشت دیگه من داشت ندارم ببرم اگه سر گاز پخته شود. مرج تازه داره 1 یورو. این از این کچالوی پاکتکی گرفتم من چون که خوبی شکل دیگه. سودای ما خلاص شد دیگه. این قدر سودا گرفتم، یعنی فعلا بس است دیگه، چیز لازم ندارم.